سلام دوستان، بابک امینی هستم. خیلی خیلی خوشحالم 27 کلاسمون رو که تو کاتگوری بیسیکس هستش که 10 قسمت کاتگوری بیسیکس هستش در خدمتتون هستم. این قسمت که ادامه همون فرم آرپژا هستش، صفحه 95 درس 5 درس 19 هم یه مطلب خیلی مهم داره. اگر که خط اول نگاه کنید، اولین نوتتون که A هستش، ببینید بغل نوت چنگ یک نوت گرد یا نوت چهار ضربی هم گذاشته. این منظورش این نیستش که اون A رو دو بار بزنید، منظورش اینه که اون A رو جوری بزنید که تا آخر میزان که چهار ضرب هستش صداش کاملا بیاد. و ما در از تا الان شستتون رو از اول به این فرم ترین دادیم و شکل گرفته الان، و احتیاج نیست که همین الان این کار بکنید، چون ما همه اینا رست استروک بزنیم و وقتی که شما رست استروک بزنید و دستتون روش نذارید، این ناخودآگاه تا آخر میزان صداش میمونه. پس چیزی که خیلی مهمه، اون ای بعدی یا نوت بعدی که بغل اول نوت ها نوشته شده، اول هر میزان، اونا رو نباید تکرار بکنید. اونا داره به شما میگه که ای در از ارزش زمانیش 4 ضربه، ولی بعد از نیم ضرب ارزش صدایی، بعد از نیم ضرب نوت بعدی رو شما باید بزنید. یعنی برای نوازندگی بعد از نیم ضرب نوت بعدی رو شروع کنید، ولی از نظر صدایی 4 ضرب باید صداش بمونه. خب این یه خیلی تمرین جالبی هستش، یه آرپژ بسیار زیبایی هستش. به این صورت همش هم نیم ضربیه، 1 and 2 and 3 and 4 and 1 و 2 و 3 و 4. و یا اگه انگشت دست راستشو بشمارین میشه PIMAMAMI که بالای نوت نوشته شده. اصلا این فرمو بیاین چندین بار برای خودتون اجرا بکنین که اصلا هم ضرب و همین که دست راستتون بتونه بزنه. این دو خط و نیم هستش که یه نیم خط بعدی تو صفحه بعد میره براتون میزنم. 3 4 خط بعدی که یعنی هم اولین خط 96، صفحه 96 رو خدمتتون بگم، این که قبلا زدین PIMA بعد جی شارپ PIMI کسی می یک نداره، بعد دوباره همون فور این PIMA قبلی، بعد اینجا دبل A هستش، یعنی A سیم سوم و A سیم پنجم همزمان باید زده بشه. حتما سعی بکنید اینا رو اصلا به هیچ وجه جدا نکنید. اگه ببینید اینا رو روی یک خط نوشته شده به این صورت. پس من این خط رو دوباره میزنم، 1 و 2 و 3 و 4 و حالا بعضی اوقات 4 ضرب رو ماها خودمون تو تمرین دیدین که من این قبلش هم گفتم 3 4، یعنی ضرب اول و دومشو بخاطر اینکه دیگه وقت رو تلف نکنیم 1 و 2شو دیگه نمیگیم. حالا من اینجا به این فرم میگم 3 4. حالا مهمترین حالا چیزی که اینجا داره اینه، ببینید شما تو کلاسیک میتونید به این صورت بزنید، یعنی شستتون رو پرت بکنید، ولی چیزی که من بهتون پیشنهاد میکنم حتما فاصله شستتون رو از آی و ام جدا بکنید به این صورت. این یه مقدار به هر حال فلامنکایی تره، ولی بعدا در نهایت صدای بهتری خواهید گرفت. اولش خیلی سخته
ولی بعد راحت تر بزنید به این صورت. تمرین بکنید مجزا. حالا اگه سخت بود براتون سیم 6 و 1 مثلا مجزا همزمان بزنید، بعد سیم 5 و 1، سیم 4 و 1 که دستتون رو عادت بدین، بعد بیاین رو 5 عادت بدین بتونه دوامت های اینجوری رو یه دن از بیس یه دن از سیم پایین رو بتونه هندل بکنه. خط دوم صفحه 96 اینم خیلی راحته، ولی دیگه دبل نوت ها رو آورده، دبل نوت پایین رو آورده همراه با آرپش که خیلی جالبه. به این صورت هستش، من یه میزانش رو میزنم ببین، پی آی ام آی، حالا دبل نوتی که چون آی الان رو سیم سوم درگیره با سیم با دو و سه باید الان بزنید دبل نوت سی و ای تونو. ببینید P I M I دبل نوت A و M. میزان بعدی این همونه، میزان بعدی سوم D ماینره، همون پترن و نگاه کنین همون انگشت چهار که تو درس قبلی داشتیم اضافه میشه. بعد بسیار تمرین خوبیه. اگر که میزان سوم خط سوم صفحه 96 رو بخوایم بشمارین اینجوری میشه، یک و دو سه و چهار، به این صورت. حتما بشمارید تمرین ها رو، قبلا گفتم خدمتتون. یه بار دیگه این تمرین رو براتون میذارم، بسیار تمرین خوبیه. میشمارم قبلش که شما بتونید با من بزنید. سه چهار بعدی رو، بسیار تمرین خوبی هستش. تمرین بعدی بیشتر روی دبل نوته. ببینید یه دنه بیس و بعد ای و سی و بعد سی و ای. اینجا در اصل دبل نوت های، یعنی تمرین شماره 3 رو من دارم میزنم از همون صفحه 96. ببینید اینجا اولا تایم سیگنچر من هم 3/4 هستش، بیس یه دبل نوت با آی و ام رو ای و سی و دبل نوت بعدی رو سی و ای با ام و ای. بسیار تمرین خوبیه و این داره به شما دقیقا اون سمپل رو میده، میگه که تو این فرم اگه که این رو دو و سه بودیم با آی و ام، یک و دو بودیم با ام و ای. به این صورت هستش. سه تا با هم. حالا اینم اتفاقا نکته خیلی مهمیه، دو تا نکته داشت اینجا، دو تا نکته خیلی خوب. یکی این که اول خب چهار میزان اول خیلی شبیه به همه، A و C و بعد D ماینر با همون پترن نگاه کنید، دو سه یک دو سه یک دو سه یک دو سه. اینجا پترن عوض میشه، G شارپ اینجا جی شارپ و بیه ولی ضرب سومش اومده دی رو اضافه کرده، که شما عادت نکنید به پترن و سایت ریدینگتون یعنی نوت خونیتون قوی بشه. یه بار دیگه میزنم اینجا رو، همون پترن روی دی ماینر، جی شارپ دی اضافه میشه، حالا ای و سی
سه تا نوت با هم دیدین؟ حالا سه تا نوت رو من با پی ام ای همزمان و شستتون رست استروک زدم. صفحه بعدیشم بزنید بسیار راحته، حتما این تمرین ها رو وقت بذارید و خیلی زود از روش نگذرید. بازم میخواستم از دوست خیلی خوبم حمید رضا صفی پور Luxury Custom Homes تشکر بکنم که باعث شدن این کلاس به طور رایگان در اختیار تمام دوستان قرار بگیره. تا بعد.